زمان همیشه به جلو حرکت میکنه و برای هیچ کس یا هیچ چیزی متوقف نمیشه. بنابراین اگه جهان ما تحت همچین قانون اجتناب ناپذیری و زمان چنین خاصیت بنیادی هست، پس باید بر بنیادی ترین معادلات توصیف کننده عالم هم حاکم باشه. درسته؟ باید بگم که نه. دنیایی وجود داره که نه تنها این قانون بهش حاکم نیست، بلکه به هیچ قانون قطعی دیگه‌ای هم پایبند نیست. دنیای اتم ها. زمان در دنیای ذرات مفهومی نداره. دانشمندان برای پیدا کردن یک جواب قطعی برای ابهامات قوانین حاکم بر جهان ما سال هاست که دنبال یک راه یا فرمولی میگردن که با استفاده از اون بتونن قوانین فیزیک کلاسیک رو با دنیای کوانتوم همگام کنن. نظریه‌ای که آلبرت انیشتین تا پایان عمرش نتونست پیداش کنه و به جوابش برسه. نظریه‌ای که حتی میتونه به ما بگه قبل از بیگ بنگ چه چیزی وجود داشته. نظریه همه چیز. در سال 1925 آلبرت انیشتین دلیل اشتیاق خودش برای درک جهان رو با دانشجویانش در میان گذاشت و اینطور میگفت که میخوام بدونم خدا چگونه این جهان رو خلق کرده. من علاقه‌ای به این یا اون پدیده یا عناصر مختلف ندارم، فقط میخوام افکار اون رو بدونم. این جمله انیشتین یک نمونه از سوالاتیه که نه تنها اون بلکه بشریت رو به پرسجو، اکتشاف، آزمایش و مهمتر از همه یادگیری درباره جهانی که ما در اون زندگی میکنیم، جایی که اون رو خونه مینامیم، سوق داده. اما انیشتین واقعا در مورد چه چیزی صحبت میکرد؟ آیا واقعا دانش بشر میتونه به نقطه‌ای برسه که تمام اسرار جهان رو درک کنه، یا به زبان ساده تر بتونیم همه چیز رو بفهمیم و اونها رو توضیح بدیم؟ از زمان کشف دنیای زیراتمی کوانتومی در اوایل قرن 20 دانشمندان تمام تمرکز خودشون رو روی درک نحوه کارکرد و قوانین حاکم بر این دنیا گذاشتن. اما در حال حاضر با گذشت یک قرن هنوزم مطمئن نیستیم که دلیل و منطق رفتار غیرمنتظره ذرات زیراتمی دقیقاً چیه. اما این فقط نیمی از مشکله. کشف دنیای کوانتومی مسئله جدی‌تری رو به همراه داشت. مسئله‌ای که نوابغی مثل مکس پلانک، انیشتین و استیون هاکینگ و دانشمندان و ذهن‌های درخشان دیگه تمام طول عمر خودشون رو صرف تلاش برای حل کردن اون کردن. این مسئله یا چالش رو میتونیم در یک کلمه خلاصه کنیم: اتحاد. قوانین فیزیک حاکم بر دنیای ما به دو ستون تقسیم شدن: فیزیک کلاسیک یا همون فیزیک گالیله، نیوتن و انیشتین که رفتار، حرکت و قوانین حاکم بر اجسام بزرگ کیهان مثل سیارات و ستاره ها رو توصیف میکنه، و ستون بعدی یا مکانیک کوانتومی که دنیای اتم ها و قوانین حاکم بر اونها رو توصیف میکنه. هر کدوم از این ستون‌ها تنها میتونن دنیای خودشون رو تعریف کنن، اما قوانین این دو دنیا کاملاً با هم در تضاد هستن و روی هم تأثیری ندارن. دغدغه انیشتین تا آخرین لحظات زندگیش حل این مسئله بود: پیدا کردن یک راه حل برای توضیح تمام قوانین حاکم بر دنیای ما و یکپارچه کردن دو ستون فیزیک کلاسیک و فیزیک کوانتوم. ممکنه به این فکر کنید که خب چرا باید برامون مهم باشه؟ چرا تمام این دانشمندان به طور وسواسگونه‌ای دنبال کشف و حل نظریه همه چیز بودند و هستند؟ باید بگم که یک نظریه واحد که میتونه هر دوی این جهانها رو به هم متصل کنه و پلی بین دنیای عظیم و دنیای کوانتومی ایجاد کنه، میتونه به طور بالقوه از اسرار کیهان پرده برداری کنه و جوابی برای عمیق‌ترین سوالات ما، سوالاتی که از هزاران سال پیش بشر با اونا درگیر بوده، رو پاسخ بده. سوالاتی مثل این که ما واقعاً از چه چیزی ساخته شدیم؟ قبل از بیگ بنگ چه چیزی وجود داشته؟ و آیا در جهانهای چندگانه زندگی می‌کنیم و دنیاهای موازی واقعاً وجود دارن؟ نظریه یک پارچه یا نظریه همه چیز میتونه به تمام این سوالات پاسخ بده. جهان و هر چیزی که در اون وجود داره توسط 4 نیروی بنیادی اداره میشه. اجسام بزرگ مثل ستاره‌ها، سیارات و حتی انسان‌ها همگی توسط نیروی گرانش اداره میشن و به لطف انیشتین و نظریه نسبیت عام اون در حال حاضر میدونیم که گرانش یک نیروی جادویی نامرئی نیست، بلکه به دلیل انحنا و تاب برداشتن بافت کیهان یا همون فضا زمانه که گرانش وجود داره.
در حالی که همه این اجسام بزرگ فقط توسط یک نیروی اساسی اداره میشن، از طرف دیگه ذرات زیر اتمی توسط 3 نیروی اساسی اداره میشن: نیروی الکترومغناطیسی، نیروی ضعیف هسته‌ای و نیروی قوی هسته‌ای. به زبان ساده، نیروی الکترومغناطیس اتم‌ها رو کنار هم نگه می‌داره. نیروی قوی ذرات تشکیل دهنده هسته اتم یا نوترون‌ها و پروتون‌ها رو در کنار هم نگه می‌داره و نیروی ضعیف هم مسئول فروپاشی هسته‌ای در اتم‌های ناپایداره که میتونه باعث انتشار پرتوهای رادیواکتیو بشه. این ذرات به همراه نیروهای مربوط به خودشون اون چیزی که ما مدل استاندارد مینامیم رو تشکیل میدن. ما میدونیم که همه چیز در کیهان از اتم‌ها تشکیل شده و اتم‌ها از پروتون، نوترون و الکترون ساخته شدن. اما دهه 60 میلادی زمانی بود که ما کشف کردیم حتی این ذرات بسیار کوچیک تشکیل دهنده اتم هم از ذرات کوچکتری ساخته شدند. پروتون‌ها و نوترون‌ها از ذراتی به نام کوارک و الکترون‌ها از ذراتی به نام لپتون ساخته شدند و با استفاده از ترکیبات مختلف این ذرات و نیروهای مربوط به اونهاست که اتم‌ها، مولکول‌ها، حیوانات، انسان‌ها، سیارات و حتی ستارگان وجود دارند. بنابراین به نظر میرسه که مدل استاندارد یک تفسیر جامع از جهان ما باشه. اما خب باید بگم که اینطور نیست و کاملا شامل همه چیز نمیشه. حقیقت اینه که یافتن کوچکترین ذرات زیر اتمی تنها اولین قدم برای رسیدن به نظریه همه چیزه. قدم دوم پیدا کردن مکان و شرایطیه که بشه گرانش رو در مدل استاندارد ذرات قرار داد. اما چرا جاذبه در مدل استاندارد ذرات تشکیل دهنده جهان قابل مشاهده ما گنجانده نمیشه؟ اصلی ترین دلیل اینه که وقتی صحبت از ذرات زیر اتمی میشه، نیروی گرانش یا چیزی که در نتیجه خمیدگی فضا زمان به وجود میاد اونقدری قدرتمند نیست که بتونه تأثیری بر یک سیستم کوانتومی داشته باشه. دلیل بعدی که چرا مدل استاندارد نمیتونه به تنهایی توصیف کننده تمام قوانین حاکم بر کیهان باشه اینه که تمام اتم‌ها و نور در کیهان یا به زبان ساده‌تر هر آن چیزی که تا به حال تونستیم از جهان مشاهده کنیم تنها حدود 5% از کل محتوای کیهان رو تشکیل میدن و 95% باقی مونده از ماده و انرژی اسرارآمیز تاریک تشکیل شده. بعد از تلاش‌های خستگی ناپذیر انیشتین حتی تا زمانی که در بستر مرگ بود و سعی داشت برای آخرین بار تلاش کنه تا راه حلی ظریف برای توضیح تفاوت‌های اساسی بین دنیای کوچک و عظیم رو پیدا کنه، استیون هاوکینگ تنها کسی بود که تونست برای اولین بار نه پل اما ریسمان نازکی رو برای اتصال قوانین دنیای ذرات و دنیای عظیم کشف کنه. هاوکینگ مثل انیشتین اشتیاق وسواسگونه‌ای برای درک جهان داشت. یکی از بزرگترین کمک‌های اون برای اینکه ما رو یک قدم به نظریه همه چیز نزدیک‌تر کنه، کشف چیزی بود که امروزه به عنوان تشعشعات هاوکینگ شناخته میشه. در سال 1974 استیون هاوکینگ تعامل بی سابقه دنیای کوانتوم و گرانش رو کشف کرد. به عقیده اون تنها جایی که این دو قانون با هم پیوند می‌خورن در سیاه‌چاله‌ها بود. جایی که مستقیما هم نظریه نسبیت عام و هم قوانین مکانیک کوانتوم بر اون حاکم هستند. سیاه‌چاله‌ها مناطقی از فضا هستند که انقدر کشش گرانشی قوی دارن که هیچ چیز، حتی نور، نمیتونه از اونها فرار کنه. اما کشف هاوکینگ در مورد سیاه‌چاله‌ها این موضوع رو بیان می‌کرد که اونا برخلاف اسمشون به طور کامل هم سیاه نیستن، بلکه در طی گذشت مدت زمان تشعشعات نورانی از ذرات انرژی از مرکز سیاه‌چاله به بیرون درز پیدا می‌کنه که اصلا همین موضوع هم هست که نابود شدن به مرور زمان رو برای هر سیاه‌چاله امکان پذیر می‌کنه. اما چجوری انرژی میتونه از سیاه‌چاله فرار کنه در حالی که هیچ چیز دیگه‌ای حتی نور هم توانایی انجام این کار رو نداره؟ هاوکینگ برای توضیح و اثبات این موضوع از درک کوانتومی استفاده کرد. اگر از ما خواسته بشه که قسمتی از فضا رو تصور کنیم، احتمالاً یا یک محیط زیبا و چشم‌نواز متشکل از ستاره‌ها و کهکشان‌های رنگارنگ رو تصور می‌کنیم، یا یک محیط بزرگ و تاریک و سرد و خالی. اما واقعیت اینه که فضا با تولید و تخریب پی در پی انرژی در مرحله زیر اتمیه که زنده است. ذرات تشکیل دهنده جهان قابل مشاهده ما در ابتدایی ترین حالتشون به صورت جفت یا ماده و پادماده ایجاد میشن و دائما در حال ایجاد و نابود شدن هستن.
هافکینگ تصور کرد که اگه یک جفت ذره متشکل از یک پادماده و یک ماده نزدیک به یک سیاهچاله ایجاد بشن، یکی از اونا میتونه درون سیاهچاله کشیده بشه و اگر سیاهچاله انرژی منفی رو دریافت میکنه، پس باید بر اساس قانون بقای انرژی آزاد کنه. این فرایند با گذشت زمان باعث میشه که سیاهچاله جرم خودش رو از دست بده تا در نهایت نابود و ناپدید بشه. مهمترین نکته در مورد نظریه هافکینگ این بود که اون تونست با ادغام یک اصل کوانتومی با مفهوم گرانش به این کشف برسه. با اینکه ذهن درخشان هافکینگ تونست یکی از مهمترین قدم‌ها رو برای یک پارچه کردن قوانین فیزیک کلاسیک و مکانیک کوانتوم برداره، اما اتصال این دو دنیا در این نظریه فقط در شرایط خیلی خاص، یعنی جایی مثل سیاهچاله ها اتفاق میفته و ما هنوز نتونستیم مثل عمده کشفیاتمون در علم یک معادله ظریف رو برای توصیف همه چیز پیدا کنیم. ولی این به این معنی نیست که شکست خوردیم. در حقیقت گنج واقعی اکتشافاتیه که در این مسیر قدم به قدم به اونا رسیدیم. برای هزاران سال نگاه ما به سمت آسمون بود و همیشه به این فکر کردیم که چه رازهایی در مورد جهان ما وجود داره و سعی کردیم مرزهای هستی رو پشت سر بگذاریم. 350 سال از اولین قدم بزرگ موفقیت آمیز ما در مورد کشف اتحاد در قوانین حاکم بر جهان ما میگذره. زمانی که نیوتن آسمون رو با زمین متحد کرد و آشکار کرد که سیارات، ستارگان و سیب‌ها توسط مجموعه قوانین یکسانی هدایت میشن. حدود 200 سال بعد جیمز کلارک مکسول الکتریسیته رو با مغناطیس متحد کرد، یا چیزی که امروز به عنوان نیروی الکترومغناطیس میشناسیم. بعد از اون آلبرت اینشتین فضا و زمان رو به هم پیوند زد و اونها رو به یک مفهوم یکپارچه تبدیل کرد، یا همون فضا زمان. و در نهایت هم استیون هافکینگ هرگز از نگاه کردن به ستاره ها و تعجب از اینکه چه رازهایی در انتظارش هستن تا اونا رو کشف کنه دست بر نداشت و تونست اولین پیوند گرانش و کوانتوم رو پیدا کنه. پس با توجه به این رویدادها و کشفیات اصلاً غیر ممکن نیست که بتونیم به زودی یک نظریه واحد رو برای توضیح تمام قوانین حاکم بر جهان پیدا کنیم. شاید هنوز نتونسته باشیم نظریه‌ای رو پیدا کنیم که بتونه در عمل ثابت کنه که فیزیک کلاسیک میتونه با فیزیک کوانتوم متحد بشه. اما نظریه‌ای وجود داره که حداقل روی کاغذ یک بار برای همیشه میتونه این دو دنیا رو با هم متحد کنه. نظریه ریسمان.